در مورد مسئله ادای حق جامعیت اسلام اصراری وجود داشته است و دارد. عمدتاً هم این اصرار از سوی قدرت‌های مادی است، قدرت‌های سیاسی مادی است. اصرار دارند بر این که اسلام را منحصر کنند در عمل فردی و عقیده قلبی، که اسلام به مسائل اجتماعی، مسائل زندگی، مسائل اساسی بشریت کاری نداره. اسلام یه عقیده قلبی است، یه ارتباط شخصی است با خدا. عرصه‌های مهم زندگی و مناسبات اجتماعی از دخالت اسلام باید خارج بشه از نظر این گرایش باطناً سیاسی و ظاهراً فکری. اسلام در مدیریت جامعه نقش نداره، در تقسیم قدرت و ثروت در جامعه نقشی ندارد. اقتصاد جامعه، مسائل گوناگون جامعه مربوط به اسلام نیست. مسئله جنگ، مسئله صلح، سیاست داخلی، سیاست خارجی، مسائل بین المللی، در این عرصه‌های مهم زندگی بشری اسلام نه مرجع فکری است، نه مرجع فکری باشد، نه راهنمای عملی باشد. این اصراری است که داره. متون اسلامی این رو رد میکنه صریحاً. ما مسلمان ها به این مسئله باید اهمیت، اینی که عرض میکنم ادای حق در درجه اول اینه، تلاش کنیم نظر اسلام رو درباره خودش که به کدام عرصه از عرصه‌های زندگی اهتمام می‌ورزد، در اونها نظر دارد، اقدام دارد، این رو نظر اسلام رو تبیین کنیم، ترویج کنیم، بیان کنیم. اول قدم اینه. بعدم سعی کنیم تحقق ببخشه. اونچه که اسلام مطرح میکنه او این است که عرصه فعالیت این دین تمام گستره زندگی بشر است، از اعماق قلب او تا مسائل اجتماعی، تا مسائل سیاسی، تا مسائل بین المللی، تا مسائلی که به مجموعه بشریت ارتباط. در قرآن این معنا واضحه. یعنی اگه کسی این قضیه رو انکار کند قطعاً به بینات قرآن توجه نکرد.